وقتی کسی اون پایه های فکریش توی حزب شکل میگیره و بعد توی این حزب پرورش پیدا میکنه، از طرف اون حزب کاندیدای اختصاصیه که معرفی میشه به جامعه، اون اصلا خود شخص ملتزمه به اون به قول معروف برنامه ها و تفکرات حزبش. الان طرف باید التماس کنه به حزب که بیاد ما ازش حمایت کنیم، ولی بیانیه صادر میکنه به بی بهانه واهی، من میرم کنار. خب وقتی شما اینا رو رد میکنید، خب این حزب هم برای اینکه حالا اون جریان سیاسی برای اینکه بتونه توی انتخابات شرکت کنه، حالا این روشی بوده که قبلا امتحان شده، ولی الان دیگه اصلاح طلبها دیگه از اینم از این روش هم دیگه عبور کردن و این روش هم مثمر ثمر نمیده. ولی برای اینکه قرار رو بتونه لیست بده، چون نیروی حزبی خودش تایید صلاحیت نشده تو انتخابات حضور نداره، ناچارن اومده از افرادی حمایت کرده که اینا رو نزدیک به خودشون نیست. ولی اون فرد لزومن یه آدم حزبی نبوده که به قول معروف به اون حزب معتقد باشه و برنامه های اون حزب رو قبول داشته باشه. ماهی بگیم که مثلا رد صلاحیت، اصلا ماهی گیر بدیم به شورای نگهبان. آقا شورای نگهبان مثل قاضی میمونه، وقتی که منابع چار پنج گانه به اونا گزارش صحیح بدن طبق همون حکم میکنه، اگه غلط بدن طبق همون حکم میکنه. وقتی شما مثلا در دقیقه 90 مثلا یک هفته مونده به انتخابات ببینی اول کی تایید شده کی رد شده، حالا یه عده تایید شدن، بیا از اون تایید شده یک هفته مونده به انتخابات یه نفر رو انتخاب میکنی میذاری تو لیست، این فقط یک هفته است با شما ارتباط گرفته، نه نظام فکری شما رو میشناسه، نه میدونه که شما به چی فکر میکنید، نه شما راهکاری اصلا براش ارائه دادید، نه اون میدونه که شما رفتی کاری کردی یا نکردی. بعد در زمانی هم که اون در مثلا مجلس حضور دارن، شما اصلا بعضیشون که راه ارتباطیشون هم قطع میکنن با احزاب. طرف تا نامزد محتاجه، وقتی که رفت مجلس و غنیه بی نیازه از رأی. تخصص الان قانون تعریف نکرده تخصص برای مجلس چیه؟ دامپزشکه؟ مثلا میگم دکترای هواشناسی داره، دکترای زیستشناسی داره، فقط گفته فوق لیسانس. به نظر من ایراده. دو مثلا سن گفته 30 سال، به نظر من برای مجلس و شورا این فاجعه است. مجلس بدون نظارت مثل خانه بیدر است، نمیشه. مجلس هیچ نظارتی برش نیست. نمایندگان همین استان بنده انتقاد کردم، آقا تو پول گرفتی بابت این دفترت، چرا از جاده کشاورزی هم ساختمان گرفتی به اجاره نمیدی؟ اگر اون مقدماتش فراهم باشه و لوازمش وجود داشته باشه، به نظر من لیستی رای دادن کار خوبیه. یعنی یه حزبی میاد یه لیستی تهیه میکنه، تو اگر واقعا این لیست به قول معروف اعضای خودشون باشن و اون حزب بتونه تضمینشون کنه. در همه جای دنیا چیزی به نام شبیه شورای نگهبان دارن، حتی در آمریکا. الان ترامپ دارن تهدید میکنن که ما صلاحیتت رد میکنیم که بیای نامزد بشی. همه دنیا شورای نگهبانی وجود داره که اینجوری نیست. اون تا خب این وظیفه رو به نوعی احزاب انجام میدن توی دنیا و احزاب میان و حالا اون نیروهایی که صالح میدونن رو به مردم معرفی میکنن، مسئولیتش هم میپذیره. ایشون میفرماید یه عده‌ای به سفید اعتقاد دارن، یه عده‌ای به سیاه. چنین چیزی نیست. این اظهارات و این افکار و اندیشه های ما هست و کسانی که در تهران شخصیت ما رو شکل میدن. هی میگن مشارکت مشارکت، ولی رفتارهایی میکنن، صحبتهایی میکنن که کاملا ضد مشارکته. این که ما در انتخابات هم مشارکت نکنیم و مردم رو هم به عدم مشارکت تشویق کنیم، به نظر من این کار قشنگی نیست. هیچ کس در ایران جز افراد منحرف دنبال این نیستن که به جای تعامل با تقابل به دنیا بپردازیم. در کشور ما احزاب کاغذی و کاریکاتوری هستند، حزبی وجود نداره. چه حزبی؟ حزبی که دارای شرایط 70%، 60%، 50%، 40%، 30% باشه، من به نظرم نیست. الان ما در استان مرکزی نزدیک به 50 حزب داریم، ولی همه حزب کاغذی هم تو جیب افراده. اولندش که وجود این تعداد حزب به نظر من یه مقداری غیر طبیعیه و یه برنامه، به نظر من برنامه‌ایه برای از
تأثیر انداختن احزاب. ولی اگر مثل همه جای دنیا ما احزاب موثری داشتیم، مثلا ما 10 تا حزب درست حسابی داشتیم، چه اشکالی داشت 10 تا فهرست انتخاباتی می اومد بیرون، هر کی با سلیقه خودش یه فهرست میداد، مردم می اومدن انتخاب میکردن، اون حزب و اون لیست انتخاباتی هم به وعده‌ای که داده بود پایبند بود. به علت‌ها نمی‌پردازن آقا، اولویت‌های کشور ما باید احسا کنیم. عقل میگه، منطق میگه، مجلس اولویت‌های جامعه و کشور رو باید احسا کنه.